درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخشو که نوشته باربارا آن برنر هست براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. فصل 12: موانع انرژی و سیستم‌های دفاعی هاله. با مشاهده موانع بیشمار در حاله افراد به تدریج موفق شدم آنها را به انواع گوناگونی دسته‌بندی کنم و بدین ترتیب 6 گروه کلی از موانع را شناسایی کردم. در ضمن متوجه شدم که انسان در برابر تجربیات ناخوشایند خود ساخته از حاله خود همچون سپری بهره می‌گیرد و مجموعه حوزه انرژی خود را به گونه‌ای سازماندهی می‌کند که من آن را سپر انرژی می‌نامم. ابتدا 6 نوع مانع انرژی را بررسی می‌کنیم. گونه‌های مختلف در موانع انرژی. شکل 1-12 و 2-12 نشان می‌دهند که این موانع از دیدگاه من چگونه‌اند. انسدادی که من آن را انسداد خفیف می‌نامم در شکل 1-12 الف مشاهده می‌شود. این انسداد در اثر افسردگی عاطفی به وجود می‌آید و موجب رکود انرژی می‌شود که این نیز به نوبه خود باعث تجمع مایعات بدن در آن ناحیه و ظهور آماس می‌گردد. معمولاً این انسداد دارای انرژی زیادی نیست و غلظت انرژی آن در حد پایینی است. ملازمان این انسداد ناامیدی و یأس هستند. چنانچه این انسداد ادامه یابد احتمالاً به بیماری کولیت یا آنژین مبدل می گردد. رنگ آن معمولاً خاکستری متمایل به آبی است. بافت آن چسبناک و مانند لعابی که در فصل قبل بدان اشاره شد دارای وزن است. معمولاً کیفیتی از جنس خشم که موجب روحیه ملامتگری در فرد می شود با این انسداد همراه است. به عنوان مثال خانمی که به خاطر ازدواج شغل خود را از دست داده بود از زندگی زناشویی خود ناراضی بود و این انسداد در حوزه انرژی او مشاهده می شد. وی اینک در نزدیکی 50 سالگی بازگشت به دنیای مشاغل و شروع کاری جدید را غیر ممکن می یافت. او در ازای این ناکامی و عدم احساس خوشبختی همسر خیش را سرزنش می کرد. به همین دلیل از دخترش می خواست که آنچه را که او هرگز انجام نداده بود به انجام رساند. دختر تلاش کرد تا با روش تجویزی مادر زندگی کند، اما مسلماً این کار بیفایده بود. شکل 1-12 از سوی دیگر انسدادی که من آن را تراکمی می نامم. شکل 1-12 از سوی دیگر انسدادی که من آن را تراکمی می نامم شکل 1-12 به عواطف را پایمال و از ابراز آن جلوگیری کرده همچون آتشفشانی حاوی مقادیر زیادی خشم در درون خود است. رنگ این انسداد انرژی قرمز تیره است و معمولاً در نظر ناظر که به هیچ وجه حاضر نیست در معرض فوران این آتشفشان قرار گیرد ظاهری مشمئز کننده دارد. این نوع مانع انرژی موجب تجمع چربی یا تورم بافت‌ها و اعضاء بدن در ناحیه تحت نفوذ خود می گردد. چنانچه این تراکم به مدت کافی ادامه یابد احتمالاً به بیماری‌های چون التهاب لگن منجر می شود. فردی که به این نوع انسداد مبتلاست معمولاً از خشم خود آگاه است و از آنجا که رها کردن افسار این خشم او را در نظر دیگران حقیر و پست جلوه می دهد خود را افتاده در دام می بیند. خانمی که بیمار من بود در دوران طفولیت چنین نتیجه گرفته بود که عواطف جنسی و حقارت ملازم یکدیگرند. در دوران بلوغ پدرش او را تحقیر می کرد. در نتیجه او عواطف جنسی قدرتمند خود را مسدود کرده این انرژی را به صورت راکت در ناحیه لگن خود نگاه داشته بود.
عواطف بازداشت شده جنسی به تدریج به خشم مبدل گشتند و هنگامی که او برای اجتناب از حقارت و پستی به فرو خوردن خشم خود عادت کرد، تجمع انرژی در ناحیه لگن او باعث بروز عفونت شد. پس از سالها عفونت مزمن، بالاخره بیماری التهاب لگن در او تشخیص داده شد. شبکه توری شکل 1-12 جیم، بدین جهت که اجتناب از عواطف گوناگون را میسر می سازد، دارای کاربرد و تأثیر بسیاری است. این کارایی به خصوص در هنگام ترس مشهود است، زیرا هنگامی که فرد در زندگی روزمره یا در طی روند درمانی مورد تهدید قرار می گیرد، قادر است این انسداد را سریعاً در حاله خود جابجا کند. به عنوان مثال، چنانچه شفاگر تلاش کند تا با تمرینات جسمی یا ماساژ عمیق انسدادی را از بین ببرد، این شبکه به سهولت به بخش دیگری از بدن انتقال می‌یابد. به نظر می‌رسد که این مانع به سرعت سایر انسدادها موجب بروز بیماری نمی‌گردد. ظاهراً در زندگی بیماری که به این انسداد مبتلاست، همه چیز رو به راه است و او فردی موفق با ازدواجی بی‌نظیر و فرزندانی نمونه خواهد بود. اما در عین حال همواره احساسی مبهم مبنی بر اینکه گمشده‌ای دارد بر او حاکم است. او قادر به تحمل عواطف عمیق و شدید به مدتی طولانی نیست و معمولاً در مدت کوتاهی خود را از چنین شرایطی می‌رهاند. چنین فردی در نهایت بحران‌هایی در زندگی خیش پدید می‌آورد تا بدین وسیله عواطف شدید خود را تحت شعاع قرار دهد. این بحران می‌تواند در قالبی به ظهور رسد، قالب‌هایی چون بیماری‌های ناگهانی و غیر مترقبه، سوانح یا مشکلات روحی. کارایی ذره یک پارچه که در شکل 2-12 الف به تصویر کشیده شده است، منجمد کردن انواع عواطف است. این انسداد عواطف را در سراسر بدن در لایه‌ای از تنش شدید عمومی ثابت نگاه می‌دارد و به طور مؤثری فرد را در سازماندهی ظاهری یک زندگی مستحکم و باثبات یاری می‌کند. در این حالت استخوان‌بندی بدن نیرومند است و ماهیچه‌ها به سفتی گرایش دارند. با وجود این، در بعد شخصیتی زندگی آنچنان هم موفقیت آمیز نیست، زیرا این ذره یک پارچه به طور مؤثری همه عواطف را در سکون نگاه می‌دارد. تنش حاصل می‌تواند در سراسر بدن به بیماری‌های مختلفی منجر گردد. زخم‌هایی که در اثر فعالیت شدید اعضای بدن به وجود می‌آیند یا مشکلات قلبی که در اثر شتاب زدگی در زندگی و فقدان انرژی کافی بروز می‌کنند، از آن جمله‌اند. از آنجا که فرد قادر نیست تندرستی را در بدن خود حس کند، به عنوان مثال به علت کشیدگی در عضلات بلند، احتمالاً بر ماهیچه‌های خود فشاری مضاعف اعمال خواهد کرد که این امر به نوبه خود موجب گرفتگی در ماهیچه‌ها یا تاندون‌های ساق پا می‌گردد. او علی‌الظاهر دارای زندگی بی‌نقصی است، ولی از برقراری رابطه عمیق شخصی با این زندگی عاجز است. این فرد احتمالاً در نهایت نوعی بحران را در زندگی خود به وجود خواهد آورد، مانند بحران‌هایی که در بالا ذکر شد، و این بحران‌ها به او کمک می‌کنند تا با وجوه عمیق‌تر وجودی خیش ارتباط برقرار نماید. در مورد برخی از افراد، سکته قلبی به خوبی از عهده انجام این وظیفه برمی‌آید. به عنوان مثال، تاجر بسیار موفقی را می‌شناسم که چندین مجله دارای تیراژ بالا را اداره می‌کرد. درگیری بیش از حد او با کارش موجب شده بود که رابطه او و خانواده‌اش در عمل قطع گردد، ولی پس از حمله قلبی فرزندانش به نزد او آمدند و گفتند اگر به این روش ادامه دهی میمیری. به ما بیاموز که چگونه در اداره امور به تو کمک کنیم. او همین کار را کرد و فرزندان وظایف خود را به خوبی آموختند. بدین وسیله خانواده مجدداً شکل گرفت. انسداد نوع تخلیه‌گر انرژی شکل 2-12 به عبارت است از کاهش جریان انرژی در عضوی از بدن در امتدادی رو به پایین، مثلا ران در جهت کف پا. در این وضعیت فرد با جلوگیری از جریان یافتن انرژی در عضوی
موجب پدید آمدن این انسداد می گردد. نتیجه این عمل ضعف عضو مربوطه و حتی در برخی موارد عدم رشد جسمی در آن ناحیه است. چنین فردی برای اجتناب از احساس ضعف و سایر عوامل تشکیل دهنده این انسداد مانند عدم اتکا به نفس یا احساس شکست در زندگی از استعمال آن عضو خودداری می نماید. نشت انرژی شکل 2-12 جیم هنگامی رخ می دهد که فرد انرژی خود را از ناحیه مفاصل به هدر می دهد و اجازه نمی دهد در عضو جاری گردد. این عمل ناخودآگاهانه انجام می گیرد تا جایی که انرژی دست و پا به قدری کاهش می یابد که نیروی تشخیص یا پاسخگویی به محرک‌های معینی در محیط از بین می رود. دلیل عدم تمایل فرد در پاسخگویی به محرک‌ها استدلال‌های کودکانه مانند این است: پاسخگویی به محرک‌ها ناقص یا حتی خطرناک خواهد بود. به عنوان مثال، شاید هنگامی که او در دوران طفولیت برای گرفتن چیزی دست دراز می‌کرد، به عنوان تنبیه ضربه‌ای به پشت دستش می‌زدند. در این مورد نتیجه حاصل ضعف در دست و عدم تناسب در رشد آن خواهد بود. هر دو نوع اخیر موانع انرژی موجب بروز سرما در دست و پا می گردند. معمولاً فرد در نقاط نشت انرژی به شدت صدمه پذیر است. این نوع انسداد در نهایت به مشکلات مفصلی منجر خواهد شد. نوع انسدادی که انسان در خود به وجود می آورد به عوامل بسیاری بستگی دارد که از آن جمله می توان شخصیت و محیط رشد در طفولیت را نام برد. در اینجا این پرسش مطرح می شود که هر یک از ما چند نوع از این انسدادها را به کار می بریم و کدام یک سپر دفاعی مورد علاقه ما است. سپرهای دفاعی انرژی: آنچه که سبب می شود هر یک از ما موانع انرژی را در خود خلق کنیم احساس عدم امنیت است. ما این موانع را در آرایشی قرار می دهیم که تمام حوزه انرژی ما را در بر گیرند. سپرهای دفاعی ما برای تجربیات ناخوشایند و دفاع فعالانه یا انفعالی بر علیه نیروی مهاجم طراحی می شوند. این سپرها وظیفه قدرت‌نمایی و به تبع آن ترساندن مهاجمین یا قرار دادن ما به طور غیر مستقیم در کانون توجه سایرین را بر عهده دارند. البته بدون اینکه خود بپذیریم این امر خواست خودمان است. نمونه‌هایی از سپرهای دفاعی مختلفی که من تاکنون مشاهده کردم در شکل 3-12 به تصویر کشیده شدند. این سپرها در هنگام احساس خطر به کار گرفته می شوند. در سپری که به خاردار موسوم است و رنگ آن معمولاً سفید متمایل به خاکستری است، حاله همچون جوجه تیغی خاردار شده و تماس با آن ایجاد درد می کند. بسیاری از اوقات هنگامی که دستم را برای شفا بر بدن کسی گذاشتم که تمایلی بدین امر نداشته است، عملاً فرو رفتن خارها را در دستم حس می کنم. پاسخ بیشتر مخاطبین کسی که از این سپر دفاعی استفاده می کند فاصله گرفتن از اوست. در سپر موسوم به عقب نشینی آن بخش از آگاهی و حاله فرد که در معرض تهدید قرار گرفته است، در هنگام خطر به سهولت به شکل ابری از انرژی آبی کمرنگ بدن او را ترک می کند. اگرچه کسی که از این سپر استفاده می کند وانمود می کند که با تمام وجود در مقابل شما نشسته و به سخنانتان گوش می دهد، اما چشمان درخشان او خلاف آن را ثابت می کنند. همین امر در مورد سپر نوع کنارگیر صادق است. این نوع سپر دفاعی نسبت به سپر عقب نشینی که ممکن است فقط برای چند لحظه یا چند ساعت مورد استفاده قرار گیرد، مدت بیشتری پایدار می ماند. حالت کنارگیری از خود معمولاً مدت طولانی تری باقی می ماند. شاید این زمان روزها یا سالهای متمادی به درازا کشد. من افرادی را مشاهده کردم که در اثر شوک یا جراحی زود هنگام سالیان متمادی بخشی از حاله خود را در کنار خود قرار داده بودند. در یکی از این موارد زنی جوان که در سنین طفولیت یعنی 2 سالگی تحت عمل جراحی باز قلب قرار گرفته بود، برای قرار گرفتن حوزه انرژی در جای خود به نزد من آمده بود.
او در این هنگام 20 ساله بود. بخشی از کالبدهای فوقانی او از وی جدا شده و در بالا و پشت سر او شناور بودند. وجود این حالت موجب شده بود که او عواطف خود را از دست بدهد. سپر موسوم به انکار لفظی با انرژی زیادی همراه است. رنگ این انرژی معمولاً زرد است و در ناحیه سر قرار دارد. همراه با این حالت گرفتگی شدید گردن و دفع جریانی از انرژی که رنگ پریده و کدر است در نیمتنه تحتانی قابل تشخیص است. چنین فردی برای حفظ وضعیت موجود از لحاظ کلامی فعال باقی میماند و بدین وسیله تلاش میکند تا به طور ضمنی زنده بودن خود را اثبات کند. این مکالمه شفاهی به حفظ جریان انرژی در ناحیه سر کمک میکند. سپر موسوم به مکش لفظی با نوع انکار لفظی قرابت زیادی را نشان می‌دهد. فردی که از این سپر استفاده می‌کند برای پر کردن حوزه انرژی خود در مکیدن انرژی اطرافیان تبحر زیادی یافته است، زیرا معمولاً قادر نیست این انرژی را به طور طبیعی از محیط دریافت کند. به عبارت دیگر این فرد نمی‌تواند ارگون را از محیط اطراف جذب کند. این ناتوانی موجب می‌گردد که او به انرژی دیگران که مراحل نخستین هضم را طی کرده است نیازمند باشد. این نوع سپر را می‌توان در افرادی که در تکلم دچار مشکل هستند مشاهده کرد. افراد این گروه هنگام سخن گفتن من و من می‌کنند و بدین وسیله شنونده را شدیداً خسته می‌نمایند. از طرفی همین حالت را در چشمان افرادی که از سیستم دفاعی مکنده استفاده می‌کنند می‌توان مشاهده کرد. اینها عاشق حضور در جمع هستند. افراد نوع مازوخیست که نیازمند تخلیه انرژی موجود در سیستم خود هستند. با مکنده های لفظی جفت های خوبی را تشکیل می دهند. این دو گروه در کنار هم نیازهای یکدیگر را به خوبی رفع می کنند. به فصل 13 رجوع شود. بر فراز سر برخی از افراد زائده هایی به شکل قلاب دیده می شوند. این قلاب ها معمولاً در کسانی وجود دارند که به بیماری های روانی دچارند. هنگامی که قلابدارها در جمع قرار می گیرند، شدیداً احساس خطر کرده خود را در معرض تهدید می بینند. بنابراین قلابی روی سر خود می سازند. در صورتی که شرایط واقعاً بحرانی شود، قلاب خود را به سوی هر کسی که مهاجم تشخیص دهند پرتاب می کنند. پرتاب این قلاب ها معمولاً به جمله شفاهی نیز همراه است. از سوی دیگر دارنده این نوع سیستم دفاعی قادر است در رویارویی با دیگران آنان را به وسیله انرژی ذهنی خود به خوبی تحت اختیار گیرد. تأثیر احتمالی این عمل بر روی قربانی گرفتار شدن او در دام حوزه انرژی فرد قلابدار است. قربانی تا هنگامی که قلابدار متقاعد گردد آنگونه که خود آرزومند است مورد پذیرش قرار گرفته است در این وضعیت باقی میماند. این شیوه دفاع حمله برای قربانی بسیار خطرناک است، زیرا ظاهراً با منطق قلابدار روبرو می شود و این منطق او را به نتیجه به اصطلاح صحیح می رساند. ولی اصل مطلب این است که قربانی چاره‌ای جز پذیرفتن ندارد. این نوع تبادل معمولاً با نوعی تلویح همراه است، بدین مضمون که قربانی بد و در اشتباه است و قلابدار خوب و محق است. نوع شاخکدار جذب کننده عصاره انرژی بی‌ثبات، ساکت و موقر است. این شخصیت برای تسخیر عصاره وجودی قربانی و بلعیدن آن به شبکه خورشیدی او دست می‌یابد و بدین طریق امنیتی را که در پی آن است می‌جوید. این فرد از عصاره انرژی خود سرشار است، اما نمی‌داند از آن چگونه استفاده کند، زیرا به اعتقاد او استفاده از این انرژی با پستی و حقارت ملازم است. او بدین ترتیب گرفتار ناامیدی می شود و حتی ارتباط خود را با جوهره وجودی خیش از دست می دهد. ممکن است این فرد سکوت اختیار کرده و مدتی در خود فرو رود. سپس شاخک های مذکور ابتدا در درون خودش دست به کار شده و او را به افسردگی می کشانند. این سکوت و در خود فرو رفتن از بعد حوزه انرژی بسیار پر سر و صدا است. او در اتاقی مملو از
اطرافیانی که در حال خوشگذرانی هستند به تنهایی می ایستد. در اندک زمانی برخی از افراد برای کمک کردن او را احاطه می کنند. وی به طور ناخودآگاه اما با زیرکی و کاملا مؤدبانه از تک تک افراد به خاطر پیشنهاد کمکشان تشکر می کند. بدین ترتیب بازی ادامه می یابد. او به غلط چنین می اندیشد که نیازمند چیزی خارج از حیطه وجودی خیش است، اما نیاز حقیقی او ایثارگری است. گاهی ممکن است برای تحریک خشم دیگران از تیرهای لفظی استفاده کند. این تیرها فقط از لحاظ لفظی دردناک نیستند، بلکه دردی را در حوزه انرژی به وجود می آورند. این تیرها در هوا به پرواز در می آیند و به طور کاملا دقیق و مؤثر بر قربانی فرود می آیند. رها کننده تیرها به طور ناخودآگاه امیدوار است که این تیرها به اندازه کافی دردناک باشند تا بدین وسیله انرژی مخاطب از او جدا شود و او دستاویزی برای رها کردن خشم خود بیابد. در رها کردن خشم او دقت می کند تا حدودی را رعایت کند تا عملش مؤید پستی نباشد. او در این روش عمدی دقیق و ذهنی در عین حال که قربانی را تحقیر می کند از ابراز عواطف تحتانی خود نیز جلوگیری می کند. فردی که دارای سپر دفاعی هیستری است با شادمانی و در قالب انفجاری ناگهانی به این تیرها پاسخ میگوید. انفجار او چنان است که سائقه های حاصل و رنگ های گوناگون انفجار در حوزه انرژی همه ظاهرین نفوذ می کند. او این عمل را همراه با غضب و نیرویی فوق‌العاده و تهدید به نابودی و ایجاد هرج و مرج انجام می دهد. هدف او بیرون کردن همه از اتاق است. کسی که از سیستم دفاعی زهکشی استفاده می کند خود را از موقعیت نامطلوب به در برده، در عین حال زره حاله خود را تقویت و ضخیم‌تر می کند تا تحت تاثیر محیط قرار نگیرد. پیامی که بدین شکل انتقال می یابد پیام تفوق و برتری است. شاید سایرین فقط بر اساس ظاهر فوق‌العاده منظم، تسلط بر نفس و نمایش قدرت و اراده او به برتری وی اعتراف کنند. انفجار این صفات موجب درخشش حاله او می شود تا جایی که نقش رهبری او مورد تردید قرار نمی گیرد و هر کسی این را در می یابد که نمی توان رو در روی او ایستاد. تمریناتی برای کشف عمده‌ترین سپرهای دفاعی. هر یک از سپرهای دفاعی را بررسی کنید. از کدام یک استفاده می کنید؟ این کار را در مورد گروهی از مردم انجام دهید. هر یک از اطرافیان ما به یکی از این سپرها مجهز است. هر کدام از آنان تا چه حد برایتان آشناست. احتمالاً سپرهای بسیاری مورد استعمال ما قرار می گیرند و بدون تردید خود می توانید تعدادی سپر دیگر را نیز حدس بزنید. سپرهایی که خود استفاده می کنید و آنهایی که مورد استفاده اطرافیان و دوستانتان قرار می گیرند. به یاد داشتن این نکته بسیار مهم است که همه ما از این سپرها بهره میبریم و همگی آگاهانه یا به طور ناخودآگاه در برخورد با یکدیگر به واسطه این سپرها توافق داریم. هیچ کس در بکارگیری این روشها اجباری ندارد و این کار عملی داوطلبانه می باشد و حتی می توان گفت در ابعادی از شخصیت خود از این عمل لذت نیز می بریم. در هنگام رویارویی با این سپرها در دیگران وحشت ضرورتی ندارد. همیشه می توان به جای نشان دادن واکنشی تدافعی صبورانه عمل کرد. به یاد داشته باشید که برای استفاده از سپرهای دفاعی دلیلی وجود دارد و آن عبارت است از حفاظت از بخش صدمه پذیر وجودی. به کارگیرنده سپر مایل است این بخش را تحت کنترل درآورده از چشم ما یا خود یا هر دو مخفی نگاه دارد. بسیاری از این روش ها را در اوان کودکی می آموزیم. همانطور که در فصل 8 دیدیم حاله کودک مانند جسم او دارای رشدی کامل نیست. حاله نیز مانند جسم پرورش یافته و مراحل مختلف رشد را طی می کند و به موازات این روند الگوهای بنیانی شخصیتی فرد هر یک نمایانگر نقاط ضعف یا قدرت در او هستند آشکار می گردند. مروری بر فصل 12. 1. 6 نوع اصلی انسدادهای انرژی را نام برده تشریح کنید. 2. سپرهای دفاعی اصلی را نام برده
شیوه عمل هر یک را توضیح دهید. از کدام یک استفاده می کنید؟ آیا سپرهای مورد استفاده شما کاربردی دارند؟ برای تحمل زندگی چه چیز از این روش ها بهتر می بود؟ سرفصل هایی جهت اندیشیدن. 3. روش دفاعی اصلی شما بر اساس کدام معیار فردی و اعتقادی استوار گشته است؟ 4. بدون استفاده از سپرهای دفاعی زندگیتان چگونه بود؟ بهتر یا بدتر از این؟ 5. انواع انسدادهایی را که در جسم و حاله خود خلق کرده اید نام برده مکان هر یک را مشخص کنید. هر یک با کدام یک از تجربیات دوران طفولیت شما ارتباط دارند. فصل 13. الگوی حوزه و چاکراهای ساختاری شخصیتی. ساختار شخصیتی اصطلاحی است که بسیاری از روانشناسان برای تشریح گونه‌های جسمی و شخصیت‌های روانی افراد به کار می‌برند. ویلهلم رایش پس از آزمایش‌ها و مطالعات بسیار چنین نتیجه گرفت که بیشتر بیماران را می‌توان در 5 گروه اصلی قرار داد. او کشف کرد که افرادی که در دوران کودکی تجربیات مشابهی داشتند و روابط آنان در الگوی کودک والد قرار می‌گیرد، کالبدهای یکسان دارد. او در ضمن دریافت که افراد دارای کالبدهای یکسان دارای انگیزه‌های عمده روانی یکسانی نیز میباشند. این محرک‌ها نه تنها به انواع روابط کودک والد ارتباط دارند، بلکه به سنینی بستگی دارند که در آن کودک برای نخستین بار زندگی را آنچنان هراس‌آور می‌بیند که عواطف و در نتیجه جریان انرژی خود را مسدود نموده و سپری از جنس انرژی به وجود می‌آورد که بعدها به شکل عادت در خواهد آمد. از بعد حوزه انرژی، شوکی که در دوران جنینی تجربه شده باشد به گونه‌ای کاملا متفاوت از تجربیات ناخوشایند دوران تکمیلی، یادگیری کنترل غذای حاجت یا دوران کودکی یعنی 7 سالگی تا بلوغ عمل می‌کند و سپر دفاعی آن نوع شوک کاملا از سایر انواعی که در دوره‌های نامبرده رخ می‌دهند متفاوت خواهد بود. این امری بسیار طبیعی است، زیرا انسان و حوزه انرژی او در مراحل مختلف رشد تفاوت‌های اساسی را نشان می‌دهند. به فصل 8 مراجعه شود. در این فصل توضیحات مربوط به هر یک از ساختارهای شخصیتی ذکر می‌گردد. این توضیحات شامل علتیابی اشکال مختلف جسمی و شکل حوزه شخصیت‌های مختلف است. در عین حال در مورد طبیعت خویش برتر و تکلیف فردی هر شخصیت در زندگی حتی الامکان بحث خواهم کرد. خویش برتر هر فرد و تکلیف او در زندگی منحصر به خود اوست. در عین حال میتوان افراد مختلف را در گروه‌های عمومی جای داد. خویش برتر همان بارقه الهی و یا وجه خدایی درون هر یک از ما است. در این جایگاه همکنون نیز با خداوند یکی هستیم. در تک تک سلول‌های بدن و ذرات کالبدهای معنوی ما بارقه‌های الهی وجود دارد که حامل این آگاهی الهی است. تکلیف یا وظیفه هر فرد در زندگی به 2 شکل مشخص می‌گردد. در درجه اول در قالب فردی که هدف روح در انجام این وظیفه یادگیری متجلی کردن بخشی از هویت فردی است که پیشتر به غفلت وانهاده شده بود. بخش‌هایی از روح که هنوز با خداوند وحدت حاصل نکردند، موجبات تولدی دوباره را فراهم می‌آورند تا روح در عین حفظ فردیت خویش شیوه وحدت یافتن با خالق را بیاموزد. شکل دوم وظیفه یا تکلیف جهانی است. این تکلیف استعدادی است که هر روح برای ارائه آن به جهان در جسم متجلی می‌گردد. بسیاری از اوقات این تکلیف همان تلاش در زندگی است که به طور طبیعی از ابتدا فراروی فرد قرار می‌گیرد. هنرمند هنر خود، پزشک استعداد خود در درمان بیماری‌ها، موسیقیدان خلاقیتش و مادر عشق خود را در راه پرورش کودک عرضه می‌دارد. گاهی شناسایی تکلیف فردی و جهانی مستلزم تلاشی سخت در مشاغل گوناگون است. قدرت و خلوصی که
پیش نیاز به دوش گرفتن وظیفه جهانی است. تا حدودی به موفقیت در انجام تکلیف فردی و آموختن درس‌های نهفته در آن بستگی دارد. حوزه‌های انرژی اطراف ما جزئی از وجود ما هستند و جسم ما تبلور این حوزه هاست. تکلیف هر روح در بطن این حوزه‌های انرژی نهفته است. با این دیدگاه می توان ساختارهای مختلف شخصیتی را تجلی مشکلات عمده یا تکلیف فردی قلمداد نمود، یعنی مشکلاتی که فرد تصمیم گرفته در این زندگی آنها را حل کند. مشکل مذکور در جسم متجلی می شود و تا هنگامی که فرد قادر به تشخیص آن گردد و برای حل آن اقدام کند در جایگاه خود باقی می ماند. ما می توانیم با یافتن رابطه بین ساختار شخصیتی و کالبد خود کلید شفای خود را یافته و تکلیف فردی و جهانی خود را شناسایی کنیم. نفرت از خویش مشکل اصلی بیشتر افرادی بودی که من تاکنون با آنها سر و کار داشتم. به نظر من این اساسی ترین بیماری درونی همه انسان هاست. شیوه این نفرت و عدم پذیرش خویش در محتوای ساختارهای مختلف شخصیتی قابل ردیابی است و ما با درک روزافزون انگیزه های خود می توانیم این نقیصه را رفع کنیم. می توانیم سالیان متمادی با پیروزی از مشیت خدایی که در درون ماست یا همان عشق و راستی زندگی کنیم. این مراحل پله های رسیدن به خودشناسی هستند، ولی تا هنگامی که عشق بلا شرط را نیاموزیم هنوز به سرمنزل اصلی خود نرسیده ایم. بنابراین باید از خویش آغاز کرد. باید دید آیا قادریم علیرغم غفلت‌هایمان خود را بلا شرط دوست بداریم؟ آیا می توانیم خطاهای خود را ببخشیم؟ آیا قادریم پس از ارتکاب به اشتباه‌ها و خطاها سر بلند کرده و بگوییم بسیار خوب، باید از این خطا درسی بیاموزم. من انسان الهی هستم. با کمک نور مجددا راه خود را خواهم یافت و به هر قیمتی به تلاش خود ادامه می دهم تا راه رسیدن به خویش الهی درون و سرمنزل اصلی الهی را بیابم. بنابراین با در نظر گرفتن حقیقت مذکور به بحث درباره ساختارهای شخصیتی باز می‌گردیم. به یاد داشتن این نکته ضروری است که ردیابی عمیق تمام عللی که موجب می‌گردند هر یک از ما در گروه بخصوص یا ترکیبی از انواع ساختارهای شخصیتی قرار گیریم مستلزم عمری طولانی است. دکتر ال لووان و دکتر جان پیراکس نخستین افرادی بودند که مختصات اصلی ساختارهای مختلف شخصیتی را در بعد جسمی و درونی طبقه بندی کردند. جان پیراکس خصائص معنوی و ویژگی‌های حوزه انرژی را نیز به این یافته‌ها افزود. با افزودن بعد معنوی نژاد بشر به نتایج تحقیقات رایش که صرفاً عوامل زیستی و بیماری‌ها را در شخصیت انسان بررسی کرده بود، وی مفهوم ساختارهای شخصیتی را دگرگون کرد. پیراکس در بخشی از این تلاش چاکراها را به ساختارهای مختلف شخصیتی مرتبط دانست. من تحقیقات او را ادامه دادم و الگوی کلی حوزه انرژی هر یک از ساختارهای شخصیتی را کشف کردم. این الگوها در شکل 5-13 الی 8-13 و فصل 12 که مربوط به سیستم‌های دفاعی هر یک از ساختارهای شخصیتی بود به تصویر کشیده شدند. جدول‌های 1-13 الی 3-13 خصوصیات اصلی هر یک از ساختارهای شخصیتی را مشخص می‌کنند. این جدول‌ها در کلاس‌های آموزشی انرژی درمانی که توسط دکتر جیم کاکس در سال 1972 ارائه شده‌اند و کلاس‌های کور که در سال 1975 به وسیله دکتر جان پیراکس تشکیل شد، جمع‌آوری و ارائه گشتند. من مطالعات خود را در کلاس‌های دکتر جان پیراکس آغاز کردم و اطلاعات مربوط به حوزه انرژی را که حاصل تحقیقاتم بود به جدول‌های فوق افزودم. ساختار شخصیتی شیزوئیدی. نخستین ساختار شخصیتی نخستین از این لحاظ که در این شخصیت قطع جریان حیاتی انرژی در سنین پایینتری رخ می‌دهد، ساختار شیزوئیدی نام دارد. در مورد این شخصیت نخستین شوک پیش از تولد یا در هنگام تولد یا حداکثر در اولین روزهای زندگی رخ داده است. محور اصلی این شوک معمولاً اقداماتی خصمانه از سوی یکی از والدین است. خصومت‌هایی چون خشم، عدم پذیرش فرزند یا شوکی در هنگام تولد مانند قطع پیوند عاطفی مادر و احساس طرد شدن از جانب نوزاد.
بروز این حالت میتواند معلول علل بیشماری باشد. از جمله این علل میتوان از گسستگی ناچیزی در روابط مادر و فرزند نام برد که میتواند برای یکی از کودکان شوکی بزرگ باشد، حال این که شاید کمترین تأثیری بر فرزند دیگر نگذارد. این امر به طبیعت روحی که در حال تولد است و تکلیفی که در این زندگی برای او معین شده است بستگی دارد. سپر دفاعی که طبیعتاً بر علیه این شوک به کار می رود در این سنین عبارت است از عقب نشینی به جهانی که منشأ روح است. این نوع دفاع در شخصیت مذکور تکوین یافته و مورد استعمال قرار می گیرد و تا جایی ادامه می یابد که فرد می تواند به سهولت به مکانی دیگر یعنی جهان روح عقب نشینی کند، به شکل 3-12 مراجعه شود. این وضعیت تدافعی به صورت عادت در می آید و شخص در هر موقعیتی که احساس تهدید کند آن را به کار می برد. برای جبران این روند تدافعی او تلاش می کند تا قوام شخصیتی خود را حفظ کند. بزرگترین اشتباه او ترس است. این ترس از آنجا ناشی می شود که او هیچ گونه حقی برای زیستن خود قائل نیست. در برخورد با دیگران، خواه درمانگر و خواه دوست، او با بکار بردن مفاهیم مطلق و با زبانی غیر شخصی سخن میگوید و تمایل زیادی دارد تا خود را عاقل نشان دهد. تأثیر این عمل به جز جدایی بیشتر از زندگی و زیستن به مفهوم حقیقی نیست. شکایات چنین شخصیتی در جلسه درمانی برخاسته از ترس و عصبیت هستند. تقویت حس زیستن در او از جمله مهمترین وظایف شفاگر است. آنچه که او در درون بدان نیاز دارد احساس انسجام است، اما اعتقاد او چیز دیگری است. او حس می کند که برای بقا و ادامه حیات باید تجزیه شود. بدین ترتیب او خواستی منفی برای پراکندگی دارد. این امر محدودیتی دو جانبه را به وجود می آورد. زنده بودن به معنی مردن است. برای حل این مشکل در روند شفاگری او باید مرزهای تعیین کننده هویت خیش را تقویت کرده و توان جسمی خود را در عالم مادی شناسایی کند. در طی جلسات درمانی پس از اینکه بیمار تظاهر به خوب بودن را رها می کند، روند بهبودی آغاز می شود. نخستین لایه شخصیتی که وی با آن مواجه می شود ملامتگر و گاهی نقاب خواهند داشت. با نقب عمیق‌تر در درون این شخصیت عواطف بنیانی که گاهی خویش تحتانی یا سایه خویش خوانده می شوند چنین تلقین می کنند: تو هم واقعی نیستی. سپس هنگامی که اراده کار خود را آغاز می کند، وجه برتر شخصیت که گاهی قدرت یا خویش برتر خوانده می شود ظاهر شده و می گوید من واقعی هستم. شخصیت‌های شیزوئیدی قادرند به راحتی کالبد خود را ترک کنند و این کار را به گونه‌ای کاملا عادی و منظم انجام می‌دهند. ظاهر جسمی این افراد گویی تلفیقی است از قطعات و اعضاء مختلف که به خوبی با یکدیگر جفت و جور نشده‌اند. این افراد معمولاً بلندقد و لاغرندام هستند، ولی در برخی از موارد ممکن است بسیار سنگین وزن باشند. تنش موجود در بدن در آرایشی حلقوی در دور بدن قرار می‌گیرد و مفاصل غالباً ضعیف و بدن معمولاً ناموزون است. دستها و پاهای چنین فردی معمولاً سرد است. وی بیش از حد فعال است و قادر نیست در یک مکان آرام گیرد و انسداد انرژی عمده‌ای در ناحیه گردن نزدیک به ریشه جمجمه وجود دارد که معمولاً رنگ آن آبی متمایل به خاکستری تیره است و موجب می‌گردد که انرژی از ناحیه ریشه جمجمه به بیرون تراوش کند. بسیاری از اوقات انحرافی در نخاع وجود دارد که معلول عادت گریز از واقعیات مادی است، یعنی همان روندی که طی آن بخشی از وجود فرد از جسم او خارج می گردد. مچ دستها و پاها و نیز ساق پاها ضعیف و لاغر است و اتصال وی با زمین به خوبی برقرار نیست. شاید او حتی بدون اینکه تنیس بازی کند همچون یک تنیس باز دارای کتفی بزرگتر از دیگری باشد. بسیاری از اوقات سر او به یک سو خم می شود و گویی بخشی از وجود وی در جای دیگری حضور دارد. نگاه خیره در چشمان او قابل تشخیص است.
البته این حضور در جای دیگر امری واقعی است. گاهی ممکن است چنین فردی را به شوخی نی قلیان خطاب کنند. بسیاری از این افراد عمل استمنا را در دوران نوجوانی آغاز می نمایند، زیرا کشف کردند که یکی از راه‌های برقراری اتصال با نیروی حیات توسل به نیروی جنسی است. این عمل به آنها احساس زنده بودن می دهد، احساسی که به علت تماس نداشتن با اطرافیان از آن محروم هستند. آنچه که فرد شیزوئیدی با استفاده از سپر دفاعی یاد شده از آن اجتناب کرده است، وحشتی درونی از نابودی است. مسلماً او در دوران نوزادی قادر به مقابله با این مشکل نبوده است، زیرا کاملاً به افرادی که از آنها وحشت داشت احساس وابستگی می کرد. اینها کسانی بودند که او در هنگام تولد بیشترین نیاز را بدانها داشت، ولی از جانب آنان مطرود شده بود. چنین فردی در دوران نوزادی حداقل مورد خصومت یکی از والدین واقع شده است و والدین افرادی بودند که او برای بقا به آنان وابسته بود. این تجربه ریشه وحشت او در زندگی است. هنگامی که شخصیت شیزوئیدی به عنوان فردی بالغ درک کند که این وحشت اینک بیش از هر چیز به جنون درونی او مربوط است، خواهد توانست برای رهایی از وحشت درونی از نابودی راهی بیابد. این جنون ناشی از آن است که او کماکان جهان را جایگاهی بسیار سرد و متخاصم می‌بیند که در آن هر کس که در پی نجات باشد در انزوا قرار می‌گیرد و این انزوا به او تحمیل می‌گردد. بخشی از شخصیت او اعتقادی راسخ دارد که جهان مادی حقیقتاً جز این نیست. در پس این جنون رنجی عظیم نهفته است. نیاز به عشق ورزی، ایجاد روابطی صمیمانه با اطرافیان و دریافت انرژی از دیگران دلیل این رنج است و او این را به خوبی می‌داند. ولی بیشتر موارد از برقراری چنین روابطی در زندگی خود عاجز بوده است. وحشت او از این است که خشم درونیش موجب انفجار حوزه انرژی و در نتیجه اضمحلال او در کیهان هستی گردد. کلید حل مشکل او این است که بدون خروجی تدافعی از کالبد خود به تدریج با خشم درونیش روبرو گردد. چنانچه او بتواند در زمین مستقر شده و اجازه دهد این وحشت و خشم آزاد شود، خواهد توانست رنج درونی را تسکین بخشیده و دغدغه برقراری ارتباط با دیگران را به فراموشی سپارد و در درون خود جایی برای ورود عشق باز کند. عشق به خویشتن مستلزم ممارست فراوانی است. همه ما صرف نظر از نوع ساختار شخصیتیمان به این عشق نیازمندیم. این کیفیت درونی هنگامی به وجود می آید که در زندگی به خود خیانت نکنیم و در تطابق با واقعیت درونی خیش زندگی کنیم. این واقعیت هرچه باشد تفاوتی ندارد. همانطور که گفته شد، کافی است که به خود خیانت نکنیم. این عشق را می توان با انجام دادن تمرینات ساده بخش آخر تمرین کرد. حوزه انرژی شخصیت شیزوئیدی. ساختار شیزوئیدی را می توان از روی گسستگی‌های موجود در حوزه انرژی و ناموزونی آن تشخیص داد. انرژی اصلی این شخصیت در بطن وجود او راکد گشته و معمولاً تا هنگامی که برای شفا اقدامی صورت نگیرد در همان منطقه به صورت منجمد باقی میماند. شکل 13-4 مرز باریک و شکننده کالبد اتری این شخصیت را نشان می‌دهد. همچنین نشت انرژی در ناحیه مفاصل در این تصویر مشهود است. معمولاً رنگ کالبد اتری این شخصیت آبی بسیار رقیق است. لایه بعدی و کالبدهای ذهنی گاهی به صورت متراکم و منجمد و گاهی در حرکتی بی هدف سرگردانند و انرژی بخش‌های پسین و پیشین یا چپ و راست در این کالبدها
متوازن و یک نواخت نیست. این میدان انرژی معمولاً در یک سمت بدن و پشت سر درخشانتر و قوی‌تر است. کالبدهای معنوی شخصیت شیزوئیدی معمولاً قوی و درخشان هستند و رنگ‌های شفاف بسیار در ششمین لایه حوزه یا کالبد آسمانی به چشم می‌خورند. قالب تخم مرغی یا لایه کلیشه‌ای کتری معمولاً منسجم نیست و دارای پراکندگی میباشد. بخش تحتانی لایه تخم مرغی باریکتر از حد معمول است و این نشانه وجود ضعف در آن ناحیه است. در شخصیت شیزوئیدی که کار درمان را آغاز نکرده است، عدم توازن حاله که ابتدا در 3 کالبد تحتانی به وجود می آید به چاکراها گسترش یافته باعث گردش بسیاری از آنها در جهت منفی می گردد. گردش در جهت منفی بدین معنی است که چاکراها بیشتر به عمل دفع انرژی کمک می کنند تا جذب آن. چاکراهای نامنظم با کیفیات مختل شده شخصیتی ارتباط دارند. چاکراهایی که در جهت مثبت حرکت می کنند معمولاً قرینه نیستند. بدین معنی که اگرچه باز هستند اما فاقد توازن می باشند. در این وضعیت انرژی جاری از یک بخش چاکرا بیش از سایر بخش هاست. این عدم تعادل معمولاً بین 2 بخش قرینه چاکرا به چشم می‌خورد، یعنی ممکن است جریان انرژی در سمت راست چاکرا بیش از سمت چپ آن باشد. بدین ترتیب فرد در رابطه با خصایص مربوط به آن چاکرا به خصوص تمایل بیشتری به فعالیت و حتی تهاجم دارد. این عدم قرینگی در فصل 10 تحت عنوان تمایز فعال منفعل مورد بررسی قرار گرفته است. حرکت مورب یا بیضوی آونگ مشخص کننده چاکرای غیر قرینه است. این وضعیت از دیدگاه فرد روشنبین همانند شکل 13-4 دیده می شود. چاکراهایی که معمولاً باز هستند شامل بخش پسین چاکرای جنسی یا دوم، شبکه خورشیدی یا سوم، پیشانی یا ششم و تاج یا هفتم هستند. چاکراهای ششم و هفتم با معنویت ذهنی و غیر مادی ارتباط دارند، یعنی کیفیاتی که فرد معمولاً در زندگی خود به آنها تمایل بیشتری دارد. مرکز اراده چاکرای دوم نیز مورد استفاده شخصیت شیزوئیدی قرار می‌گیرد. این حالات در چاکراها متغیرند و در طی روند تحولات فردی تغییر می‌کنند. حضور فزاینده فرد در عالم سه‌بعدی و جهان مادی موجب باز شدن چاکراهای بیشتری می‌گردد. بسیاری از اوقات در ابتدای روند درمان بخش پسین چاکرای جنسی بسته است. در قسمت پایین شکل 13-4 درجات نسبی فعالیت انرژی در ناحیه مغز نشان داده شده است که شفافترین و فعالترین بخش ناحیه پس سری است. کمترین فعالیت در ناحیه پیشین به چشم می‌خورد. در درجه دوم فعالترین چاکرا چشم سوم و ناحیه شکمچه مغز است. این 2 منطقه به وسیله پلی از جنس نور به یکدیگر متصل هستند. سپس نوبت به 2 نیمه جانبی مغز میرسد که به زبان مربوط هستند. ظاهراً مناطق وسیعی از مغز دارای فعالیت ضعیفی می باشد. انرژی ضعیف ناحیه پیشین را می توان از نگاه تهی و خیره به دوردست که معمولاً در چشمان فرد شیزوئیدی به چشم می‌خورد تشخیص داد. او معمولاً انرژی خود را از نخاع به جانب بالا و سپس به پشت سر در ناحیه استخوان پس سری هدایت می‌کند و موجب تراکم انرژی در آن ناحیه می‌گردد. این شیوه‌ای است برای اجتناب از تماس با زمان و مکان حاضر در طبقه بندی مادی. نخستین سپرهای دفاعی که مورد استفاده فرد شیزوئیدی قرار می‌گیرند عبارتند از نوع خاردار یا جوجه تیغی، عقب نشینی و کنارگیری که در فصل 12 و شکل 12 تشریح شدند. البته هر فردی با هر ساختار شخصیتی ممکن است در
زمانهای مختلف از سپرهای مختلفی بهره گیرد. خویش برتر و رسالت شخصیت شیزوئیدی در زندگی. در روند رشد فردی همواره صادق بودن با خویش و پذیرفتن کوتاهی‌ها و نواقص و تلاش برای ایجاد تحول در این روند اهمیت بسیاری دارد، اما تأکید بر صفات منفی و عیب‌جویی بیش از حد خویش برای مدتی طولانی موجب عدم تندرستی می‌گردد. در توجه به این خصایل درونی که محتاج تحول هستند، فرد میبایست به کشف طبیعت خویش برتر، تقویت و پرورش و تبلور و تجلی آن بیاندیشد تا بدین وسیله توجه خود را به طور یکسان به تمام این نیازها معطوف کرده باشد. گذشته از هر چیز، منظور ما از تحول همین است. آیا اینطور نیست؟ افرادی که در آرایش شخصیتی خود شیزوئیدی هستند یا برخی از خصوصیات این نوع شخصیت را در خود دارند، معمولاً به شدت خواهان معنویت هستند. آنها برای اهداف برجسته خلقت اهمیت زیادی قائلند و بسیاری از اوقات در تکاپوی برقراری مصالحه بین ابعاد معنوی و حیات دنیوی اطرافیان خود می باشند. اینان افرادی بسیار خلاق و صاحب استعداد و ذهنی نوآور هستند. این وضعیت را می توان به عمارتی مجلل تشبیه کرد که دارای اتاقهای بسیاری است. هر یک از اتاقهای این عمارت با سبک، فرهنگ یا مطابق دوره‌ای خاص در نهایت سلیقه و زیبایی تزیین شدند. از آنجا که فرد شیزوئیدی در عوالم بسیاری سیر کرده است و در هر یک از این عوالم یکی از استعدادهای خود را در حدی وسیع آموخته و پرورش داده است، هر اتاق در نوع خود بی‌نظیر می باشد. مشکل اینجاست که بین این اتاقها دربی وجود ندارد و رفتن از اتاقی به اتاق دیگر غیر ممکن است. فرد باید از پنجره معلق شده از نردبانی پایین آید و با نردبانی دیگر به اتاق بعدی وارد گردد. این کار موجب سلب آسایش می شود. بهترین است که او وجود خیش را منسجم کرده بین این اتاقهای زیبا دربهایی بسازد تا بدین وسیله به سهولت به تمام بخشهای وجودیش دسترسی داشته باشد. در نگاهی کلی می توان گفت که تکلیف شخصیت شیزوئیدی روبرو شدن با وحشت و خشم درونی است. این موانع توانایی او را در متجلی کردن خلاقیت بی‌نظیرش در عالم مادی تحت الشعاع قرار می‌دهد. در عمل وحشت و خشم او وجوه مختلف شخصیتی او را از هم جدا می‌کند، زیرا او از تلفیق همه استعدادهای خلاقه خود و دستیابی به قدرت مهیب این اتفاق وحشت دارد. بخش دیگری از تکلیف او به متجلی کردن معنویت درونیش در جهان مادی مربوط می‌گردد. او می‌تواند این کار را به واسطه خلاقیت خود انجام دهد و ابعاد معنوی وجود خود را متجلی سازد. این خلاقیت می‌تواند در زمینه‌هایی چون نویسندگی، اختراع، امدادگری و غیره مورد استفاده قرار گیرد. تکالیف نامبرده جنبه‌ای بسیار فردی دارند و نمی‌توان آنها را به عموم بسط داد. ساختار شخصیتی کلامی. هنگامی که روند طبیعی رشد در دوران طفولیت متوقف می‌گردد، ساختار کلامی شکل می‌گیرد. دلیل این توقف در رشد متروک یا متروک شدن فرد است. این شخصیت در دوران کودکی به دلیل مرگ، بیماری یا کنارگیری مادر از وظایف مادری طعم فقدان آغوش مادر را می‌چشد. هرچند مادر گاهی به کودک محبت کرد، اما مقدار این محبت کافی نبود. مادر بسیاری از اوقات علیرغم میل باطنی خود به کودک محبت می‌کرد یا بدین کار تظاهر می‌کرد. کودک با استقلال زود هنگام که بسیاری از اوقات با سخن گفتن یا راه رفتن زودرس همراه است، فقدان حضور یا محبت مادر را جبران کرد. او بدین ترتیب در مورد
دریافت مایحتاج خود دچار سردرگمی می شود و از درخواست نیاز حقیقی خود واهمه دارد، زیرا در اعماق وجود خود اطمینان دارد که به خواست خود دست نخواهد یافت. نیاز عاطفی او به تحت مراقبت قرار گرفتن موجب وابستگی، میل به توسل به دیگران، پرخاشجویی و کاهش حس تهاجم در برابر اعتراضات دیگران می شود. او تلاش می کند تا این نقائص را با رفتاری استقلال جویانه جبران کند، اما در هنگام فشار این آرایش ظاهری فرو می ریزد. سپس تمایل او به برآورده شدن خواسته هایش به انفعالی کینه‌جویانه و تهاجم او به خودپسندی می انجامد. این شخصیت اساساً محروم و مرتود است و در درون احساس پوچی می کند و تمایلی به پذیرفتن مسئولیت ندارد. جسم او رشد نیافته و دارای ماهیچه های بلند، باریک و سست است و مدام به حالت ضعف میافتد. ظاهر افراد بالغ را ندارد. دلسرد و افسرده است و دارای نفسهایی بریده و کوتاه و چشمانی است که مکنده انرژی هستند. در بعد روانی او به خاطر ترس از مطرود شدن از دامان دیگران می آویزد و قادر به تحمل تنهایی نیست و به طور اقرارآمیزی محتاج صمیمیت و حمایت دیگران است. وی برای جبران احساس خلأ درونی به دریافت‌های بیرونی متوسل می‌گردد و عواطف شدیدی را که به تمایلات و حالات تهاجمی او مربوط می‌شود در خود سرکوب می‌کند. خشمی که در اثر طرد شدن در او به وجود می‌آید درونش اسیر می‌شود. قوای جنسی او برای نزدیک شدن به دیگران و ایجاد ارتباط با آنان به کار می رود. شخصیت کلامی در زندگی خود ناکامی‌های بسیاری را تجربه کرده و برای دستیابی به آمال خیش به وفور مورد اعتراض قرار گرفته است. بنابراین به شدت ناخشنود شده و احساس می کند دستاوردهای او در زندگی کافی نیست. از آنجا که او تلاش می کند تا اشتیاقی درونی را فرو نشاند، هرگز ارضا نمی گردد و به وسیله جایگزینی خواسته های حقیقی خود با چیزهای دیگر در واقع تمایلات درونی خیش را انکار می کند. در بعد شخصیتی خواسته او دریافت انرژی و موفقیت است. در برخورد با دیگران به واسطه درخواستی غیر مستقیم حس قیومیت را در آنان برمی‌انگیزد، اما این او را راضی نمی کند، زیرا فردی بالغ است، نه کودک. شکایت معمول او در آغاز درمان بی‌ارادگی و خستگی است. آنچه در روند شفا مطرح است یافتن منبع تغذیه‌ای در زندگی او می باشد. او معتقد است که برای برآورده شدن نیازهایش باید خطر مطرود شدن و تظاهر از جانب دیگران را بپذیرد. پس در اینجا اراده منفی در کار است. تو را وادار می کنم که هرچه می خواهم در اختیارم گذاری یا به هیچ چیزی نیاز ندارم. این امر به نوبه خود محدودیتی دو جانبه را به وجود می آورد. اگر چیزی را با درخواست دریافت کنم عشقی در کار نخواهد بود و اگر درخواست نکنم آن را به دست نخواهم آورد. در روند درمان برای حل این مشکل او ناچار است نیازهای خود را شناسایی کند و بر آنها تسلط یابد و این را بیاموزد که برای برآورده شدن نیازهایش چگونه زندگی کند. این به معنی زیستن با اتکا به نفس است. در هنگام شفا نخستین لایه شخصیتی که با آن مواجه می‌شویم نقابی است که می‌گوید به هیچ کس احتیاج ندارم یا از هیچ کس چیزی نمی‌خواهم. پس از کاوش بیشتر در بطن شخصیت خیش حقیر می‌گوید از من مراقبت کن. سپس
با آغاز مرحله پاکسازی خویش برتر سر برآورده میگوید من راضی و خوشنودم. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان رسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و من رو حمایت کنید. تا درودی دیگر، بدرود.